آقا امام زمان پدر حقیقی ما هستن. یا صاحب الزمان، پدر واقعی ما هست. یا صاحب میشه پدر فرزندانش رو فراموش بکنه؟ امکان نداره. رضا فرمود ما ناسین ذکر شما نیستیم، ما یاد شما رو فراموش نمی کنیم. گرچه ما فرزندان خلفی برای اون حضرت نبودیم، ولی پدر فرزندانش رو دوست داره. اگر ما فرزندان خلف بودیم آقا ظهور کرده بودن. भाईजान, आपका सपोर्ट ही मेरी ताकत है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक दे दो और सब्सक्राइब करके फैमिली का हिस्सा बन जाओ। अल्लाह आपको खुश रखे।